سلام به مکانیک شو، خوش اومدید. قبل از اینکه بریم طراحی چنین آچاری رو در واقع با هم دیگه ببینیم که در واقع اومدم تو چند قسمت قطعات رو براتون ایجاد کردم و در یک قسمت هم در واقع براتون اون کار اسمبلیش رو براتون انجام میدم و اون قطعه رو که در واقع آچار هست نحوه ایجادش رو بهتون آموزش خواهم داد. خیلی خوب، حتما ما رو سابسکرایب کنید، حتما نوشته زنگوله رو بزنید تا ویدیوهایی که براتون آپلود میکنم براتون بیاد و بتونید بهترین استفاده رو از ویدیوها ببرید. خیلی خوب، زیاد هم پرحرفی نکنم، بریم که طراحی چنین آچاری رو با هم دیگه داشته باشیم. خیلی خوب، در واقع حالا می‌خواهیم طراحی آچار رو با هم دیگه انجام بدیم که در این قسمت میام یک قطعه از اون رو براتون ایجاد خواهم کرد، نحوه ایجاد اون رو بهتون آموزش خواهم داد. خیلی خوب، در ابتدا باید کنترل N رو بزنم، وارد قسمت پارت هم بشم، اوکی کنم و در واقع این رو به ایمیج تبدیلش کنم، بیام نمای فرانت رو بگیرم، اسکچ روش فعال کنم، یه رکتنگل بگیریم در این قسمت اوکی. وقتی رکتنگلی باید بگیریم که از وسط بر ما ایجاد بشه، بیام با کنترل زد برای خودم بزنم، بیام از این رکتنگل استفاده کنم، یه چنین چیزی رو بهش بدم، سلکت کنیم. حالا در واقع میایم و اندازه بهش بدم، اندازه این رو برای خودم میدم 6 و این رو هم برای خودم میدم در واقع 50. اوکیش بخشید، این رو باید بدیم برای خودمون 30 کنیم به این صورت. حالا در واقع میام و یه چنین خط، این چیزی در واقع در اینجا به این صورت سلکت و اینجا برای خودم ایجاد خواهم کرد، سلکت میکنم، بهش باید در واقع برای خودمون اندازه بدیم. البته باید اینو در وسطش قرار بدم، بیام و در اینجا یه چنین سترلاینی رسم هم کرد، البته باید عمود باشه، برش میدم اوکی میکنم. حالا در واقع میام این رو میگیرم، شیفت رو نگه میدارم، این رو هم خواهم گرفت با در واقع این و از دستور سیمتریک استفاده میکنم که بیام در واقع در وسطش قرار بگیرم. خیلی خوب، حالا اندازه بهش بدم، این رو برای خودم میدم 50، این رو میدم 24 و در واقع این رو هم برای خودم میدم 30 و اوکیش 37 البته 37 اوکی. خیلی خوب، حالا در واقع با فاصله این تا این رو هم برای خودم میدم 6 اوکی، برای خودم میدم 4 و اوکیش میکنم. چون این چیزی در واقع برای ما ایجاد خواهد شد. حالا در واقع باید بیام و از این دستور استفاده کنم، اینو اینجوری برای خودم میارمش در واقع تا اینجا، سلکتش میکنم هم به این صورت و این رو در واقع برای من اینجا خواهم سلکتش میکنم. حالا بهش در واقع اندازه میدیم، این رو برای خودم میدم 70
و بذارید حتی اینو باید پاک کنم، یه چنین چیزی بهش بدم اینجور و سلکت کنم. حالا در واقع فاصله این رو برای خودم میدم 45 و زاویه که این با این میسازه رو هم برای خودمون میدیم در واقع 25 و اوکیش میکنم که در واقع یه چنین چیزی بر ما ایجاد خواهد کرد. حالا در واقع باید برای خودمون اکسترود بدیم. نه اینجا باید در واقع یه کمان هم در واقع در اینجا ایجاد کنم. اینو به تبدیلش میکنم به این صورت و این رو خواهم گرفت از این نقطه تا این نقطه. این رو هم در واقع میارم برای خودم اینجا قرار میدم و سلکتش میکنم و شعایی هم که داره برای ما 17 هستش. اوکی رو بهش یه چون این چیزی در واقع برای خودمون ایجاد کردیم. حالا در واقع این خطی هم که در اینجا وجود داره رو باید پاک کنم. یه چون این چیزی رو اومدیم و برای خودمون ایجاد کردیم. حالا بهش اکسترود بدم، سیز رو میدم نسبت به این پلن و 5 رو بهش خواهم داد و اوکی رو میزن. یه چون این چیزی برای ما ایجاد میشه. حالا میام در این قسمت و یک متریال بهش میدم. متریالی که میخوایم در واقع بهش بدیم خیلی خب متریال در واقع اینجا و میام و وارد متالمون میشم و حالا متریالی که هست رو بهش خواهم داد. مثلا من بهش آلومینیوم رو میدم. یه چون این چیزی در واقع برای ایجاد خواهد شد. حالا در واقع باید در این قسمت اسکچ نرمال کنم در ابتدا و اسکچ روش فعال کنم. بله خب حالا باید در واقع بیایم برای خودمون یه سنتر لاین در اینجا برای خودمون ایجاد کنیم. سلکتش میکنم و یه لاین در اینجا که فاصله در واقع این تا این بر ما باید باشه 4. حالا میام در واقع در اینجا یه چونین چیزی باید برای خودم ایجاد کنم. سلکتش رسه این باید یه خط صافی بود که حالا باید درستش کنیم. یه بار پاکش میکنم دوباره اون شکل رو بر خودم خواهم کشید. میام در اینجا و چون این چیزی در واقع بر ما ایجاد میشه. حالا در واقع باید بهش اندازه بدم. میام و در این قسمت این تا این رو برای خودم میدم 2. فاصله که در واقع این با این داره هم باید بدیم 3 و بیام و این رو بگیرم شیفت نگه دارم با این و این در واقع سیمتریک رو بهش بدم. و در واقع زاویه‌ای هم که در واقع این دوتا با هم دیگه دارن بذارید یه بار دیگه این و این زاویه‌اش هم باید بر ما باشه 45 و اوکی رو خواهم زد. خیلی خب حالا باید بهش یه اکسترود کات میدم. اکسترود کات سرک آل و اوکی رو بهش میدم. یه این چیزی در واقع بر ما ایجاد میکنه.
خیلی خب، حالا که در واقع این رو بر خودمون ایجاد کردیم، میایم از دستور لینیر پترن رو انتخاب میکنم و بهش 2.5 میدم. این رو هم بر خودم میدم 10. نسبت به این خط هم باید بگیریم 2.5 و 10 رو بهش میدم. اوکی رو خواهم زد و یه چنین چیزی در واقع بر ما ایجاد میکنه. حالا در واقع میام و میرور میدم. دستور میرور رو انتخاب کنم. میرور که در واقع در اینجا وجود داره برای ما این هستش. میام رو انتخاب میکنم. دستور نسبت به رایت این رو انتخاب میکنم و یه چنین چیزی رو به ما میده. اوکی میکنم و در واقع اون ورم برای من ایجاد خواهد کرد. خیلی خب، یه چنین قطعه ایجاد کردیم. حالا در واقع نماش رو برای خودم تغییر میدم و به این تبدیل میکنم. حالا در واقع میام لاین رو میگیرم به این صورت. البته اول باید فعال کنم نمای فرانت رو، اسکچ نرمالش میکنم، اسکچ روش فعال میکنم. لاین رو برای خودم میگیرم. نشد، لاین رو برای خودم خواهم گرفت اینجا تا اینجا یه چنین چیزی و از اینجا به بعد این چنین چیزی برای خودم ایجاد میکنم. حالا در واقع بهش اندازه میدم. این رو برای خودم میدم 100 و از اینجا تا اینجا رو هم برای خودم میدم 100 و در واقع 130 و این هم میدم 100 و در واقع 30 و کیش میکنم. حالا باید یه خط در واقع از اینجا برای خودم رسم کنم تا مثلا اینجا برای خودم سلکتش کنم. این و شیفت نگه میدارم با این ایکوالشون میکنم. حالا در واقع باید این رو انتخاب کنم. بیام از اینجا تا در واقع اینجا و یک کمان هم در واقع اینجا برای خودم میزنم. بیام و اوکی بهش بدم. میام حالا اینجا این رو میگیرم با شیفت، این رو نگه میدارم. اینجا اینو اینش به این صورت، اینجا اینم به این صورت. این رو هم همین کار رو باش انجام خواهم داد. حالا تو این وقتی خورده بزرگترش میکنم، میارمش تا اینجا و فاصله‌ای که داره این برای ما از 120. میام از این دستور بیرون. خیلی خوب، یه چنین چیزی رو در واقع اومدیم برای خودمون ایجاد کردیم. حالا بهش اکسترود میدم، یس رو میزنم نسبت به مید پلن و اکسترودش رو برای خودم میدم 10. اوکی رو میزنم و یه چنین چیزی رو برای خودمون ایجاد میکنیم. حالا از این دستور میام بیرون و این تبدیلش میکنم. یه چنین قطعه رو برای خودمون ایجاد کردیم. خیلی خوب، این در واقع قسمت اول آموزش در واقع آچار هست که اومدیم این قطعه رو براتون ایجاد کردیم و بهتون نحوه ایجاد اون رو توضیح دادم. خیلی خوب، ممنون که تا اینجا ما بودید. با یه لایک خوشگل به من انرژی خواهید داد و اگر مشکلی در قالب ویدیو براتون پیش اومد حتما برام کامنت بذارید، حتما بهتون جواب خواهم داد. خیلی خوب، تا قسمت بعدی همین مجموعه که در واقع طراحی هست با ما باشید و بهتون آموزش ایجاد کنیم آچار رو بهتون آموزش خواهم. خیلی خوب، بریم تا بکنیم شوی دیگه. خدا نگهدار. شما همیشگی ما با ما